جان انا اومدم. این دادت هم اومده خوبه. مردک مردک جان بخی مردک جان چیت بگم بخی سوانچی ما بخی چه؟ دخترمو رهگردان شده. قدمی اولش هم مونده دخترمو. چه شده؟ رهگردان شده دخترمو. رهگردان شده؟ رهگردان شده باشه ما بگوش من ده پچکه سیگارت بیاره. بگرد تسکر. اوه مردکه بزار شدم ای همی پکت یرقای تر کشیدنه. مطرح بای اول چطوری میبرم که خونه؟ زنک داد نزه لوچه بگو خما در کجاییم؟ چه در کجاییم؟ در ایرپورت. واه در ایرپورت؟ کجا میریم خما؟ کجا میریم نه آمدیم. ای کجا آمدیم؟ چی خیلی کجا آمدیم؟ ای دوبای. ای کجا؟ ای دوبای. ای دوبای؟ بچه با مرا نبردی؟ پسری دادا این خدا سرودخانه هاتون دیگر چه جای کار برفته آمدید می؟ کارو نزده جان یک چای گیره دادن. بچه من کار میره میبیاین یکنی شما نمیبیاین. دادا جان یا سه شاونا بده بروسی کم زیخ شدیم توقع ترسیدیم ما گفتیم وجود باشه شما. بچیم شما کار با نو در آمدید نه؟ کارخانه ها با همیشه قایده هست. دیگر کارگر بیمار شدنی هست. 3 نفر بیمار شد. سرور کارگاه منو گفت که شما همچون سرمتخصصی همه بهترین باید که همینجا ایستید شب و روز ایستید. گفت فهمیدی شب و روز من چی کنم وای سرور بر نه من زوجان جنگ میکنم گپ زنم کالت کارفرما گپ زنی بینن 3 روز 4 روز نمیبیان و با گپ میزنن. کرامت جان گوش کن همین 32 سال باز زندگی داریم من کرامت جان بس کن همین رشک سری آدم میخورد. کرامت جان بس کن بخشش ما کرامت نه ما سلامت. ها دادا جان سلامت. خیلی سلامت. خوراک چی امروز؟ خوراک گوش نیست. این همیشه که خوراک میکنه. سبزی هست که؟ از این نرخ سبزی رنگ نرخ گوشت. اگر دنیا اگر گازیتا نمیخوری. گازیتا من نوشتگی گوشت عمر آدم کوتاه میکند. مردم میخوای؟ حتی روغن است روغن. گوش کن. همین روغن چی در کار؟ چی در کار روغن؟ همین خودش اپارت تلویزیون نگاه کن اینترنت ببین روسا همون کاورات همون چی همین خیلی وقت میپرتیان همون خودش میشه. هر یک چیز بهونه در کار. خدای آخی مردک شما در خونه باشه که چیزی محصولات در خونه نیسته شما دونه. گوش کن من تو همین خوراک پس از سحر تا بگن همین خالبش نمی من متخصصی بهترینی سال اعلان شدگی تو میدونی ببینم متخصصی همین کارخانه داری پیشامد کردی همون عکسی من میزنی رفته صورت همین کلان کار کارخانه و ماندگی که همین کس هست که کارخانه پیشرفته شده است. گوش کن چی آبی لبی در خدرشنی اصلش با چه سروای کن خوراک چی کنی تو؟ من چی میکنی؟ اونجا رفته بیرون انگلیسی بچی جانم در کجایی؟ من در خانه پگاه گپ میزنیم یافتی وقتت بیایی دادا اومدم آره میخوای بچه دادا کارخانه تو بر مسخره بازی نی مردک لبای
میگم همین روزای آخر شما عقلتون خوردگی. با چیکار کردم؟ او تلفن من میگی حاجت خانه میره او اینا تلفن شما. بیا اکا بیا اینا معلومات نمیگذارن اکا جون مرحبا اکا جون چی خدمت کنم اکا جون؟ گوش که میبخشه همین شما کی؟ من پیش خدمت اکا پیش خدمت؟ همین یکم کلان داری همینجا؟ ها شفا مناسب اکا جون برام کلان تو بگو که سو کودک پیش من روی نکنم با او کلان بگو که او خطوی بامازی فاسون می پیش بیاره یا یوانی خور کنیم فهمید یا یوانی خور مالش اکا حاضر شفا فایرود میکنم تست کن مالش دیدی ها جو من همین دایره یولی مر نمیشناسم مکیو سو گودو که چودو که بسیار میار پیش مو روی کردیم ها بچه ما هم پدر نیستیم اخی هم خینه رئیس رئیس لبان یاد کلینت اومده اینا اون درونی کابینه داد خب میگه کلانتر تو فایرود که میگه او خود بیار یا اونی خیر کنه میگه چی کنه میگن من نفهمیدم شا یا میرفتی میدیدی ما را فایرود آه ما اندش میریم میبینیم هیچ گامی سلام علیکم اکا سلام علیکم ما کلانی همی اشخونه نکردیم فایرود کردین تیجه بخیره کلانی آشخونه ها؟ ها بله کجان همین سو کودک پیش ما روی نکنه نخ ما یا آدمای افتریتینی ما رو دنیا میشناسم این خیلی نکنه نخم مایلا همین بالای استولی ما را همین نخریوات کنه همین سالاتای فاسون آخوتای بامازه فانتا ارسیکولا گاریلا ردبول همین یا نخریوات کنه که ده ینگت بکنه بایا آخوت همین بامازه را بیار که همین یا یوانی خرش کنین قطعی انگاد یا یوانی خر یونی خیر قطعی انگاد همی یوانی خر کنین کم نیست اکا جون ما در خدمت ما همی یک استاد شما را یک نکریوات خوب میکنیم اکا جون شید اکا جون ما در خدمت تست کنین یک اکا شما دین اکا جون شما دین ای رحمت رئیس رحمت شما دین دیدی ها یوانی خرش خیلی بدای رحمت دیدم یونی خیر بین شما دین بیا بو ماین شما رئیس ای نامه یوانی خیرش چی خیلی بده ای یا مامی رنگی خمون میخوبیانو پلچه با میدو دیا